خیلی فیلم بازین، اگه خیلی فیلم دیدین، ذهنتون الان نسبت به یه فیلم جدید کاملا پیش بینی میکنه که چه اتفاقایی توی اون فیلم میفته. حالا اگه خیلی فیلم باز باشین و واسهتون فیلم دیدن دیگه عادی شده باشه، به دنبال فیلمایی میگردین که یه مقدار شما رو تکون بده، یه مقداری شما رو غافلگیر کنه. فیلم اینسایدنس محصول کشور مکزیک سال ساخت 2014 این کارو با شما انجام میده. دقیقاً میتونه شما رو غافلگیر کنه و یک فیلم متفاوته. متفاوت بودنش هم انگاری بر پایه عصبی کردن مخاطب خودشه. یعنی داستان فیلم رو جوری جلو میبره که مخاطب هرچی جلوتر میره عصبی تر میشه. توی یکی از صحنه‌های فیلم یکی از کاراکترها در حال نواختن پیانوه، یه نوتی رو مدام تکرار میکنه. همزمان یه نقاشی روی دیواره که اون نقاشی اثر موریس اشر، نقاش هلندیه که موضوع اون نقاشی راه پله‌های بی انتهاست. البته فرق میکنه با اون موضوعی که توی راه پله‌های پارادوکس اینسپشن هست. این توی این فیلم این نقاشی موریس اشر ربطی به پارادوکس راه پله‌ها نداره، ربط به آشفتگی داره، ربط به گیر افتادن در محیط داره. داستان فیلم از اونجای شروع میشه که دو نفر متهمن و تحت تعقیب پلیسن، وارد یه راه پله میشن و پلیس هم داشته تعقیبشون میکرده، وارد اون راه پله میشه. این راه پله یه خصوصیتی که داره اینه که وقتی که از طبقه نهمش به طبقه اولش میرسن، باز هم همون طبقات دوباره تکرار میشه. در حقیقت هیچ راه فراری ندارن. هر چقدر از طبقه اول برسن طبقه نهم، طبقه بعدی دوباره طبقه یکه و این بی انتهاست، تا انتها ادامه داره. این افراد وارد این چرخه پوچ که میشن تو این عرصه گیر میافتن. حالا به فکر اینن که بتونن زندگی کنن تو همین جایی که نمیتونن ازش خارج بشن. نکته جالبی که داره اینه که همه اجسام تکرار میشه. یعنی بعد از اینکه وارد طبقه بعدی میشن، یک تایمی که میگذره، اون جسمی که نبوده دوباره اون جسم ظاهر میشه تو اون راه پله. حالا اولین چیزی که به ذهن ما میرسه اینه که ما توی محیطمون محبوسیم، در عین حالی که احساس میکنیم آزادیم، اما ما توی دنیا در یک اسارتی هستیم، در یک سلولی به وسعت یک دنیا. ما نمیتونیم خارج بشیم از جایی که درونش هستیم. ما گیر افتادیم در زندان بدن خودمون و راه گریزی به جز مرگ از این زندان وجود نداره. اما چون وسعت این زندان خیلی بزرگه، ما هر روز بهش توجه نمی کنیم. ما اصلا راجبش فکر هم نمی کنیم که آیا ما واقعا اینجا اسیریم یا نه. ولی در حقیقت ما اسیریم و وقتی که این موضوع ادامه پیدا میکنه، برای مدت خیلی زیاد ما این موضوع محیط زیستی رو بهش دقت کنیم، شبیه به یک فاجعه است که ما در طول زندگیمون چقدر کالا مصرف میکنیم و در محیطی که گیر افتادیم و راه فراری ازش نداریم چقدر اون محیط رو آلوده میکنیم. این مربوط به اپیزود اول این فیلمه. اپیزود دوم یه مقداری وسعتش گسترده تره، اما همچنان دغدغه محیط زیست رو داره و همچنان دغدغه اینو داره که ما گیر افتادیم تو این محیط و راه فراری ازش نداریم. حالا وقتی ما وارد این راه پله ها بشیم برفرض و گیر بیفتیم و احتیاج به یک سری نیازها داریم که این نیازها رو مرتفع کنیم. یکیش نیاز به زنده موندنه که با خوردن مرتفع میشه. ما میتونیم زنده بمونیم به شرطی که غذا داشته باشیم و پسماند غذامون داره محیطی که توش زندگی میکنیم رو آلوده میکنه. همین موضوع رو در کنار این قرار بدیم که بر اساس نیازهای بشریت که از ابتدا همراهش بوده، ما نیاز به دین داریم، نیاز به اعتقاد داریم، نیاز به این داریم که یک چیزی رو پرستش کنیم. توی همین راه پله ها و بر اساس همون ابزارهایی که در اختیارمون قرار داره، ما سعی میکنیم یک چیزی رو به عنوان یک آیین، به عنوان یک دین مورد قبول قرار بدیم و به صورت روزانه، به صورت ماهانه، هفتگی اون اعمال رو انجام بدیم. این موضوع خیلی جالبه که فیلمساز بشر رو نیازمند دین میدونه، اما در عین حال بسیار تند و تیز و برنده نقد میکنه این نیاز بشریت رو، که پس خیلی از چیزهایی که ما الان داریم انجام میدیم و پرستش میکنیم یک سری چیزهای من درآوردیه که فقط بر اساس محیط خودمون اونها رو درست کردیم.
موضوع دومی که توی این فیلم مطرح میشه یه داستان موازیه، ولی ما به حالت اپیزودی داریم بررسیش میکنیم که راحت‌تر بتونیم راجبش صحبت کنیم. در حقیقت یک خانواده هستن که در یک جاده گیر میافتن که هرچی به انتهاش میرسن باز در ابتدای اون جاده هستن. نمیدونن کدوم پیچ رو اشتباه پیچیدن یا کجا رو دارن اشتباه میرن، که تو یک محیط دایره وار هر وقت به انتها میرسن دوباره اول مسیرن. این خانواده اینها هم اسیر یک زندانی میشن که در عین حالی که همدیگر رو میشناسن توی این زندان خودشون رو هم میشناسن، اما نمیدونن چرا دچار این مشکل شدن، چرا اصلا باید اینجا قرار بگیرن و چرا باید همه چیز تکرار بشه براشون. وقتی که این خانواده توی این سیکل بی پایان میافتن، توی این دایره بی پایان میافتن، بیشترش همه چیز شبیه یک کابوس میمونه. یک کابوسی که در ابتدا فکر میکنن باید ازش بتونن بیدار بشن، یعنی اگه بر فرض توی این کابوس بمیرن اتفاقی براشون نمیافته و این افرادی که مردن وقتی از خواب بلند میشن همچنان دارن به حیات ادامه میدن. اما فیلمساز این موضوع کابوس رو کاملا رد میکنه، داره ادعا میکنه که شما توی این محیط گیر افتادین و هیچ کابوسی هم در کار نیست و این کابوس به شدت عصبی کننده است برای این افرادی که دارن اینجوری زندگی میکنن توی این محیط. توی این اپیزود هم کارگردان خیلی به محیط زیست توجه کرده، داره بیان میکنه، میگه 35 سال فرض کنین یک جای گیر افتادین، چقدر شما کالا مصرف کردین، چقدر زائده اون مصرف های شما محیط زیست رو آلوده کرده و در محیطی که میدونین توش گیر افتادین چی جوری دارین اون محیط رو آلوده میکنین، دارین زندگی خودتون رو سخت‌تر میکنین و به یک جایی خواهد رسید که دیگه عملا زندگی غیر ممکن میشه و انسان‌ها نمیتونن زندگی کنن توی این محیط. یه موضوعی که در رابطه با دیدن این فیلم مهمه و پیشنهاد میکنم بهش توجه کنین این که به دنبال رابطه ها نباشین. قسمت های از فیلم داره میگه که اون بچه‌ای که کوچیک هست بزرگ شده و حالا مثلا اون تبدیل میشه به پلیسی که از داستان اول به داستان دوم اومده یا برعکسش، یا زمان دچار یک گسستگی شده. اما پیدا کردن این روابطی که کارگردان داره بیان میکنه چندان اهمیتی نداره در فهم فیلم. بیشتر داستان در رابطه با گیر افتادن در محیط، اینکه زمان داره سپری میشه، ما تو زمان گیر نیفتادیم، زمان تکرار نمیشه بلکه محیطه که داره تکرار میشه. حالا کارگردان توی این فیلم یه روابطی رو بین این دوتا داستان داره برقرار میکنه، اما من پیشنهاد میکنم خیلی به خودتون سخت نگیرین، سعی نکنین اون روابط رو در بیارین. من وقتی که این روابط رو در آوردم چیز زیاد و چیز خاصی از توش در نمیاد. بیشتر سعی کنین از خود فیلم و اون هدف کارگردان که عصبی کردن مخاطب خودش هست لذت ببرین. فیلم رو اگه بخوام تشبیه کنم مثل یک دندونیه که درد میکنه، اما شما همچنان دارین فشار میدین دندوناتون رو روی همدیگه و لذت میبرین از اون درد مازوخیزیستی که خودتون به خودتون تحمیل میکنین. فیلم همین کار رو با شما انجام میده، دقیقاً مثل یک دندونیه که درد میکنه و شما از اون دردش دارین لذت میبرین. در انتها این رو بگم که اگه شما دچار نشخوار فکری هستین، دچار وسواس فکری هستین، دچار این هستین که خودتون رو منطبق کنین بر همه صحنه‌هایی که ممکنه توی یک فیلم ببینین، خیلی پیشنهاد نمی‌کنم این فیلم رو ببینید، چون شما رو آزار میده. مثل این میمونه که سوار ماشین هستین نگرانین که نکنه توی یک همچین دایره‌ای بیافتین، یا مثلا سوار یک کشتی یا سوار یک قطار یا سوار یک هواپیما، این که اون مسیر هیچ وقت تموم نمیشه، شما اسیر اون مکان هستین، در عین حالی که فکر میکنین راحتین و هر وری که بخواین میتونین برین. و وقتی که راه فراری هم پیش میاد این نگرانی وجود داره که نکنه
یک چرخه باطل دیگه هم وجود داشته باشه که بعد از فرار از این مکان وارد اون مکان بشین و اونجا هم گیر بیافتین. در انتها بهتون پیشنهاد میکنم از دیدن این فیلم خاص لذت ببرین و بدون هیچ پیش داوری به سراغ دیدنش برین و یک موضوع بکر و فوق‌العاده جذاب داره اگه دنبال فیلم های خاص میگردین. خدا نگهدار.